دوستان ارائه خواهد شد. عنوانش هست گامی به سوی فلسفه مطلوب اسمگیری از روایات معصومین علیهم السلام. این موضوعی است که انشاءالله به اون خواهیم پرداخت. برای اینکه وارد این بحث بشیم و بتوانیم این بحث رو خوب دنبال بکنیم، برخی از مقدمات لازم هست که مورد توجه قرار بگیره تا مفاهیم و بعضی از مؤلفه های مفهومی که در این بحث مطرحه به خوبی روشن باشه. در مورد فلسفه اسلامی ما باید بگیم که یک فلسفه داریم که به عنوان فلسفه موجود مطرحه، یعنی فلسفه است که در حال حاضر در دسترس ما بوده و از گذشته‌های دور تا کنون مطرح شده و مورد توجه بوده و امروزه در آثار کتاب‌ها، مقالات و امثال اینها موجوده. این فلسفه همون چیزی است که اگر جهان اسلام رو ما به عنوان یک مجموعه جغرافیایی در نظر بگیریم، دو بخش داره. یکی شرق جهان اسلام و یکی غرب جهان اسلام. شرق جهان اسلام همین منطقه‌ای است که در اون اندیشمندانی مثل کندی، فارابی، ابن سینا، شیخ اشراق سهروردی، خواجه نصیرالدین طوسی، ملا صدرا و دیگران در او به فعالیت پرداختند و فلسفه خاصی رو با تفاوت‌هایی که داره عرضه کردند. و فلسفه غرب جهان اسلام هست که فلسفه‌ای است که در منطقه‌ای مانند مراکش و اسپانیای فعلی و امثال اینها رشد و نمو داشته که نماینده‌های اون کسانی مثل ابن رشد و ابن باجه و برخی دیگر از شخصیت‌ها اون فلسفه رو رشد و توسعه دادن. ما وقتی از فلسفه موجود اسلامی صحبت می‌کنیم، منظورمون هم اون فلسفه است که در غرب جهان اسلام توسط ابن رشد و دیگران گسترش پیدا کرده و هم فلسفه است که در شرق جهان اسلام توسط فارابی و ابن سینا و اونها که اسم بردیم توسط اونها گسترش پیدا کرده. این فلسفه موجود ما هست. رو شما میخواد یه توضیح زحمتی بشید بدید؟ خیلی تو من نیستی تحصیل کنید. نه You know, when we are talking about this session is about ideal Islamic philosophy, okay, based on reason or act or belief. Reason, okay. So when we are going to talk about philosophy in Islam, philosophy is divided in two parts, one in East and another one in West. When we are talking about East side, okay, there are some special figures like Kendi, Khwaja Nasruddin Tusi, and Mullah Sadra. When we're talking about the West side, in Spain and Morocco, there are some figures like Ibn Rushd and Ibn Bajjah. They actually move forward philosophy in Islamic world. So when we talk about existing philosophy, we mean that both sides, in East and West, all these figures that Professor mentioned in his speech. Thank you. Great. یک فلسفه هم داریم به نام فلسفه ایدئال یا فلسفه مطلوب، یعنی اون فلسفه ای که دارای معیارها و عرض می شود که مؤلفه هایی است که ما هنوز برای دسترسی به اون باید
تلاش بکنیم و به نتیجه برسیم. فلسفه ای که بتواند تمام ویژگی‌های مطلوب و مورد نظر رو در بر داشته باشه. این میشه فلسفه مطلوب که ما هنوز تا رسیدن به او کار داریم. و طبیعتاً وقتی که ما تفاوت قائل میشیم بین فلسفه موجود و فلسفه مطلوب، معنیش اینه که فلسفه موجود ما اگرچه دارای ویژگی‌های برجسته است و نقاط مثبت فراوانی رو داره، اما نقاط ضعف و نقاطی که باید تکمیل بشه هم قطعاً در اون یافت میشه. چون اگر نقطه ضعفی نداشته باشه طبعاً همین میشه فلسفه مطلوب ما، در حالی که چنین نیست. So, when we talk about ideal Islamic philosophy and existing Islamic philosophy, in existing Islamic philosophy, I mean that it has a positive side and also it has negative sides. So, we have to work on to improve the weakness sides to become better. به این ترتیب ما وقتی که راجع به فلسفه موجود صحبت میکنیم، ابتدا خب طبیعیه که به نقاط ضعف و قوتش بپردازیم و سپس با توجه به ویژگی‌هایی که فلسفه مطلوب داره راه حلی پیدا بکنیم برای اینکه این ضعف و بعد سلبی فلسفه موجود رو رفع بکنیم و به وضعیت ایدئال و مطلوب برسونیم. So when we talk about ideal one, I mean ideal Islamic philosophy, so we have to work first on, I have to mention the weak sides, and also we have to work on to make it better and improve it. قبل از اینکه وارد ویژگی‌های فلسفه موجود بشم، این نکته رو اشاره بکنم با توجه به اینکه ممکنه بعضی از توضیحات ما ابهام داشته باشه، می‌توانید در ضمن پیشرفت بحث اگر نقطه ابهامی سوالی هست این رو مطرح بکنید. You can ask your question during the discussion. No need to waiting until the end of discussion. So if any ambiguity and any problem, inshallah we can negotiate and I will try to explain it. در مورد فلسفه موجود اسلامی یا فلسفه های موجود اسلامی، اگر بخوایم برخی از ویژگی‌های مشترک اینها رو ما مورد بررسی و توجه قرار بدیم، میتونیم بگیم که این فلسفه ها تلاششون این است که از روش و متدولوژی عقلی استفاده بکنن، رشنالیته، از اون استفاده بکنن و با استفاده از روش برهانی و استدلالی مبتنی بر بدیهیات موضوعاتی رو راجع به عالم خارج اثبات بکنن. So the Prof.Seyyed mentioned when it is ambiguous for you, you can ask, okay? And he added that, okay, when we are talking about existing philosophy, Islamic existing philosophy, there are some common issues between these philosophies, and we are working on to show you how we use reason in this issue. So. self-evident propositions و برهانی همون از میشود که arguments میتونیم بگیم. بله.
So we're using these in methods of self-evidence, proposition, and arguments as a method. بنابراین با روش عقلانی رشنالیته و استفاده از قضایا و گزاره‌های بدیهی و همینطور برهانی بحث خودشون رو جلو میبرن. این یکی از ویژگی‌های فلسفه‌های موجوده که روششون روش عقلانی. نکته دیگری که در این فلسفه ها وجود داره این است که سعیشون بر اینه که استدلال های خودشون رو بر اساس عقل استوار کنن بی آنکه از ادله شرعی به عنوان مقدمات استفاده کنن. یه وقتی بعضیا ممکنه که در استدلال کردن های خودشون از یه سری مقدماتی استفاده کنن که این مقدمات دینیه، شرعیه. یعنی مثلا بگن چون خدا گفته است که مثلا الف به است، بنابراین ما این رو به عنوان یک مقدمه میپذیریم. خب این بحثی است که فلاسفه سعی میکنن که چنین نکنن، یعنی مقدماتی رو برای استدلال‌های خودشون استفاده کنن که تعبدی نباشه، شرعی نباشه. البته روش کسانی مثل غزالی و دیگران و اشعری ها متفاوت با روش فلاسفه است. اونها از مقدمات شرعی هم استفاده میکنن، بنابراین عقل گرای محض نیستن، رشنالیست محض نیستن. ما داریم در مورد فلاسفه صحبت میکنیم که تلاششون این است که کاملا عقل گرا باشن. The second point that Professor added that we use actually, there are two approaches here. What in Islamic philosophy we try to use a rational method. There are some other scholars in Islamic let's say, a word that like Ghazali and Ash'ari, they are using some theological points for starting their negotiation about, they're talking about philosophy. But when we hear, the professor wants to talk about that the method that we use right now is a rational one. It's not actually the one that it is available within some schools like Ghazali and Ash'aris. در فلسفه اسلامی با این توضیحاتی که من دادم، وقتی که به موضوعات مورد توجه این فلسفه ما نگاه میکنیم، میبینیم یکی از موضوعات خیلی مهمی که در این فلسفه مورد توجه قرار گرفته، همونطوری که در مکاتب و فلسفه های دیگر این گونه است، توجه به موضوع عقل. خود موضوع عقل به عنوان یک مطلبی است که به طور جدی در فلسفه اسلامی مورد توجه قرار گرفته. مثلا یه موضوع در مورد علت، یکی در مورد معلول بحث وحدت و کثرت بحث خداشناسی. یه موضوع خیلی مهم هم که به طور مستقل مورد توجه قرار گرفته بحث عقل هست در این فلسفه موجود. In Islamic philosophy, there are some different issues. One of the main and important issues is talking about pure act, okay? And also there are some other points. For example, cause and effect, unity and pluralism, and also theology. But here, actually, we are going to talk about act first, or the status of act in Islam, or Islamic philosophy.
به این ترتیب وقتی که ما روی موضوع عقل متمرکز میشیم و میخواهیم درباره عقل صحبت بکنیم، طبعا این عقل خودش دارای معانی متعددی، باید اجمالاً به معانی اون توجه بکنیم و ببینیم که منظورمون از عقل کدوم یکی از این معانیه که بر اساس اون بتونیم بحث خودمون رو جلو ببریم. مثلا در فلسفه اسلامی موجود یکی از معانی عقل عبارت از این است که خداوند بعد از اینکه وقتی که بنا گذاشت موجودات رو بیافرینه، اولین موجودی که آفرید عبارت از وجودی بود به نام عقل که در فلسفه ابن سینا و در فلسفه مشائین کلا اینو بهش میگن عقل اول. خدا یک موجودی را آفرید بلا واسطه به نام عقل اول و اون عقل اول خودش سبب شد برای پیدایش موجود دومی به نام عقل دوم. خب همینطور تا مثلا برسه به عقل دهم. خب این عقلی که در اینجا مطرحه به هیچ وجه مورد نظر ما نیست، یعنی اون موجودی که از خدا آفریده شده ربطی هم به انسان نداره. بله، او خودش آفریننده موجودات بعد از خودشه. این عقل یک موجوده، یک مخلوق خارج از وجود انسانه که اصطلاحاً بهش میگن عقل و عرفا بهش میگن حقیقت محمدیه. عرض کنم حضورتون که حالا با تفاوت‌هایی که این دو تا دیدگاه با هم دارن، به هیچ وجه مرادمون از عقل این اصطلاح عقل نیست. So when you are going to talk about art has different meanings. From this side, I mean, when you are talking about Islamic philosophy and existing Islamic philosophy, when you talk about art has different meanings, and here there are some approaches. For example, approaches which is in Idealism school. It says that God created the first apple or reason, and then from that, I mean, the first reason, the second apple was produced, and from that until the 10th one. When you are talking about actually existing Islamic philosophy, we don't want to go there. We are not going to talk about this kind of act. Yeah. Because this type of act is an existence out of the being and the existence of the human beings. The meaning of act, when we talk about the meaning of act, we don't mean the first, second, third, fourth act that is in the school of Messina, that he is a great existence and great being that is more limited than God, but this Aql is the creator of other things. We do not mean this type of Aql. Okay. خب حالا با این توضیحی که دادیم باید روشن کنیم که واقعا معنای عقل چیه. یک معنای عقل که در فلسفه موجود مورد توجه قرار گرفته و ما هم میتونیم راجع به اون صحبت بکنیم و معنای مورد نظر ما باشه، اون قوه نظری است که اون توانایی و پتانسیل نظری است که در انسان وجود داره که از طریق اون قوه و اون پتانسیل انسان میتواند ادراکاتی رو و فهمهایی رو و آگاهی‌هایی رو کسب بکنه. این قوه در حیوانات وجود نداره. در این
احد وجود نداره. این قوه یک وسیله است و یک ابزاره که با اون میتوان به کشف واقعیت نائل آمد. یعنی انسان میتونه موجودات خارجی مثل خدا، مثل روابط میان علتها و معلولها رو کشف بکنه. یک چنین قوه و توانایی رو اصطلاحاً بهش گفته می شود عقل یا عقل نظری. این البته معنایی است که میتونه مورد نظر ما باشه و راجع بهش صحبت خواهیم کرد. So, what is the meaning of the act right now? In existing philosophy, when we are talking about act, there is a kind of ability, theoretical ability or theoretical faculty inside human body that it is like an instrument that people can understand things with that. It is actually the difference between human and animals. This ability, this faculty help human to understand real things. Okay, for example, the relation between cause and effect. This act is called theoretical act. این عقل همونطوری که اشاره شد ابزاره مثل حواس پنجگانه ما که اونها هم ابزاره برای اینکه بتونه چیزهای خارجی رو که محسوس هستن درک بکنه. عقل ما هم ابزاره برای چیزهایی که بالاتر از سطح حس هستن اونها رو فهم و درک بکنه. This act is an instrument like our other senses that we have as a human. So with these senses that we have, we can feel outside of our body. Okay, we make relation with outside of the body with this sense. And act also is an instrument that we can understand some other things like senses. این یک تعریف از عقل که میتونه مورد نظر باشه. معنای دومی که از عقل میشه مورد نظر باشه عبارت از همون فکولتی و همون قوه و توانایی انسانه، منتها نه در جنبه بحث‌های نظری و راجع به چیزهایی که هست یا نیست، بلکه توانایی انسان راجع به بایدها و نبایدها، راجع به تصمیماتی که باید گرفت، راجع به امور ارزشی، چه چیز خوب است، چه چیز بد است. قوه‌ای که در انسان وجود داره میتونه به خوبی یا بدی اشیا پی ببره، همینطور راجع به اموری تصمیم بگیره و تدبیر بکنه. این رو بهش پرکتیکال ریزن یا عقل عملی میگن. اون اولی رو میگفتن عقل نظری، تیوریتیکال ریزن. این میشه پرکتیکال ریزن. The second meaning of act actually is also faculty, but not that one that we mentioned in the theoretical one. It's kind of ability that people can, with this ability, with this faculty, can make a decision, can think about which things are good, which things are bad, can understand and live actually with this act. So it is called practical reason. به این ترتیب اون عقل که قوه نظری ما بود راجع به هست‌ها و نیست‌ها صحبت میکنه. موجودات و چیزهایی که هستن و چیزهایی که نیستن. اما این قوه عملی انسان درباره چیزهایی که باید انجام بشه و چیزهایی که نباید انجام بشه پیگیر این موضوع که در اون اختیار انسان به خواهد داره. So in the first one, I mean theoretical act, so it's talk about existence and non-existence.
And in the practical one, it talks about do's and don'ts. معنای سوم از عقل رو هم ما لازمه که بهش اشاره کنیم. این معنی عبارت از گزاره ها و قضایای بدیهی self-evident propositions و همینطور قضایایی که نزدیک به بدیهی very close to self-evident proposition و همینطور گزاره های استدلالی که مبتنی بر این بدیهیات میشن. به مجموعه این گزاره ها و به تک تک این گزاره ها گفته می شود که اینها از احکام عقل هستند، احکام نظری، گزاره هایی که راجع به موجودات و چیزهایی که موجود نیستند صحبت میکنه، گزاره هایی که بدیهی هستند، نزدیک به بدیهی هستند یا نظری هستند که مبتنی میشن بر این بدیهیات. این گزاره ها مجموعهشون رو بهش گفته میشه که احکام عقل. گاهی وقتا هم بهش گفته میشه عقل. So, also we have the third meaning for act. In this act, meaning, the last one, it's talking about propositions and self-evidence propositions, and also some close, actually, propositions to self-evidence propositions. And there are some arguments based on these self-evident propositions. So, these called, actually, verdict of aql or aql. این گزاره های سلف اویدنت و بدیهی از گزاره هایی هستند که سرمایه اساسی بشر برای معرفت و نالج هستند. اگر ما این سرمایه های اساسی رو نداشته باشیم دسترسی به هیچ آگاهی نمیتونیم پیدا کنیم. So these actually self-evident propositions are the main instrument for epistemology and for knowledge. Whenever we don't have this self-evident proposition, we cannot actually understand the epistemology. We don't have knowledge then. So these self-evident propositions are like our capital for knowledge, our foundations for knowledge. If we do not have any foundation, we do not have any building, which is its name is knowledge. Okay. به عنوان مثال مثلا قوانین بدیهی منطق از جمله این گزاره هاست. این مواردی است که ما بهش احکام عقلی میگیم. خب این راجع به گزاره های احکام بدیهی عقل و همینطور گزاره های استدلالی که متن. یک معنای دیگری هم ما برای احکام برای عقل در نظر میگیریم و اون همون احکام و گزاره هایی است که مربوط به عقل عملیه. سومی که الان اشاره شد مربوط به عقل نظری بود، اما چهارمی که داریم میگیم احکام بدیهی عقل عملی. این رو هم بهش گفته میشه احکام عقل. مثلا ما میگیم که عدالت خوب است و ظلم بد است. اینجا راجع به بد و خوب صحبت میکنیم که احکام ارزشی هست، احکام اخلاقی هست، احکام امور خارج نیستن. مثلا نمیگیم خورشید وجود داره یا خورشید وجود نداره، بلکه میگیم ظلم نباید وجود داشته باشه و عدل باید وجود داشته باشه. این احکامی که راجع به ارزش ها صحبت میکنه، فلان چیز خوب است، فلان چیز بد است، این کار باید بشه،
نباید بشه. اینها خب بهشون گفته میشه گزاره‌های بدیهی عقل عملی. یعنی چی؟ یعنی همه ما به طور ذاتی میتوانیم این رو بپذیریم که ظلم کردن بده و عدالت ورزیدن خوبه، احتیاج به هیچ استدلالی نداریم. این میشه احکام عقل عملی. این احکام عقل عملی بعضیاش البته بدیهیه، بعضیاش هم بدیهی نیست. کل این احکام عقل عملی رو هم گاهی وقتا بهش احکام عقل گفته میشه. این معنای چهارم. So the first, before actually we go to the first meaning of the aql, there's an example. Okay, for example, in self-evident proposal, the rules which exist in logic is one of those actually points about rational, about spherical rational. And in the first meaning that we are going to talk about right now, there are other self-evident propositions. For example, we understand justice is good. We know some other things are bad. Okay, when we are going to talk about values and also ethical points, so it is also one meaning of aql, but it is not actually the theoretical one, it is a practical one. So with this aql, whenever we refer to ourselves, we can understand which is good and which is bad. It is also is called verdict of aql based on self-evident proposition. نمونه‌ای که در قرآن کریم هم به اون اشاره شده از احکام عقل عملی بدیهی این هست: و نفس و ما سواها، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، و نفس و ما سواها فالهمها فجورها و تقواها. In Quranic verse, it is mentioned to this type of self-evident of reason, practical reason. در اینجا اشاره شده در این آیه که خداوند وقتی انسان را آفرید و نفس و ما سواها و الهمها فجورها و تقواها، وقتی انسان را آفرید به او الهامی داد، به او آگاهی رو در ذات او قرار داد که او میتواند خوب رو از بد تشخیص بده، راه درست و از راه نادرست تشخیص بده. احتیاجی به یادگیری نداره. یک کودک از دروغ نفرت داره و از راستی، نسبت به راستی جذب میشه. این همون احکام بدیهی عقل عملی یا الهام فجور و تقواست که در قرآن کریم بهش اشاره شد. Also, one of the examples of this, the last one, practical reason based on self-evident propositions mentioned in Quran, in one verse of Quran. It says that in that ayah or verse, God has created inside human body the ability to understand good and bad. Like, for example, like kids. Kids basically they can understand goods and bads. همونطوری که شما مشاهده میکنید بین دو تا معنای اول و دو معنای دومی تفاوت اساسی وجود داره. اون دو معنای اول بحث اون قوه هایی بود که در انسان وجود داره، اون فکولتی هایی بود که در انسان هست، یک فکولتی نظری، یکی عملی، که انسان توانایی دارد که از طریق اون میتواند آگاهی پیدا کند. این فکولتی چه در تعریف اول و چه در تعریف دوم
یک ابزاره، اما خودش آگاهی نیست. من میتوانم با این عقلم آگاهی پیدا بکنم، وسیله است برای آگاهی. اما معنای سوم و معنای چهارم که بحث پروپوزیشن و نالجه که هر دوشون اسمشون احکام عقلیه، در این دوتا دیگه بحث ابزار نیست، خود آگاهی ها و خود نالجه که ما بهش میگیم احکام عقل، دیگه اینسترومنت و ابزار نیست، بلکه خود آگاهی. این تفاوت است که بین دو معنای اول با دو معنای دوم وجود دارد. So, in these categories, the first meaning that we mentioned about, we divided in two sides, two parts. The first meaning and the second meaning is, theoretical faculty or practical faculty. Aql is an instrument, and with this instrument you can understand things. But in this third and fourth one, vertical aql is really different. It's not an instrument there. It is kind of awareness, kind of knowledge. Then we call this awareness, and this knowledge we call aql. پنجمین تعریف و آخرین تعریفی که در اینجا میخوام بکنم، البته هر معانی دیگه‌ای هم داره، متعدد معانی، ولی اونی که به درد ما میخوره در مورد نظر ما با این پنجمی به اتمام میرسه و اون عقلی است که به مثابه یک عقل برنامه‌ریز برای حیات دنیوی ما یا برای حیات اخروی ما یا هر دوی اینها تلاش میکنه. اون ابزاری که با توجه به اهدافی که ما در نظر میگیریم برای خودمون سعی میکنه که برنامه ریزی رو به عهده بگیره و بایدها